میگه که توی خونه بود، تعدادی آدم زنده دور میز غذاخوری مشغول صرف غذا بودن. چند نفر بودن؟ 8 نفر، 3 تا زن، 5 تا مرد. گفتم که من دیگه سانسور نمی کنم دیگه، شما خودتون برای خودتون بله سانسوراتون فعال باشه. زنها جلف به نظر می رسیدن و لباسهای نامناسبی به تن داشتن. سعی کنید خیلی صورت سازی نکنید، فقط گوش بدید چی میگم. میگه گفتم تحریک کننده، در جواب گفت لباسهای بدن نما، یقه باز، سینه باز. اصطلاحش رو درست نمیدونم. اون 3 زن این لباسها رو به قصد دلبری پوشیده بودن. تعدادی از ارواح بشری هم داخل اتاق غذاخوری حضور داشتن. تأکید میکنم اینها شیاطین نبودن، ارواح پست بودن. خب شما میگید که آقا ارواح پست طرف جهنمی از دنیا رفته، بعد میره همش توی مجالس فسق و فجور، این که اول اشغاله که این دیگه چیش بده، از این میری اونورم هر جا هر کی داره هر کاری میکنه تو هم تو صحنه حاضری. حالا توضیح میده این ارواحی که توی مجالس میچرخن ماجراشون چیه، میگه که مصیبتی که سر اینا میاد چیه. خلاصه میگه که اونجوری که قبلا گفتم سر و بقیه بدنشون مثل مار باریک بود. این ارواح به طرز وحشیانه‌ای به میز غذا هجوم آورده بودن با ولع بسیار زیاد، انگار هزاران سال در گرسنگی و تشنگی به سر برده بودن. روی میز چه غذاهایی دیده میشد؟ مرغ سرخ شده، کباب کوبیده، کباب برگ، پلو، پارچه‌های پر از آب یا نوشابه. ارواح در حالی که توی هوا میخزیدن به سمت غذاها هجوم میبردن و به سمت پارچه‌ها دستهای حدیث و لاغرشون رو پیش میبردن و میکوشیدن به غذاها چنگ بزنن، اما دستاشون از غذاها عبور میکرد. گاهی دور پارچه‌ها حلقه میزدن، سرهای باریک خودشون رو درش فرو میبردن، ولی موفق به نوشیدن نمیشدن. گرسنگی و تشنگی اونها رو هر لحظه دیوونه تر میکرد، به طوری که مرتب خشم خودشون رو نثار همدیگه میکردن. مثل مارهای زخمی و بدهیئت دور همدیگه میپیچیدن. بهانه‌شون برای دعوا چی بود؟ بر سر موضوعاتی احمقانه دعوا میکردن، مثلا بر سر یه تیکه از غذا یا یه تیکه از پارچه آب. هر کدومشون میخواست به خیال خودش زودتر از بقیه تیکه از غذا رو برداره یا سرش رو درون پارچی فرو ببره. برای زودتر رسیدن به اون تیکه غذا یا اون پاش با هم رقابت میکردن، میکوشیدن همدیگه رو کنار بزنن، در نتیجه درگیر میشدن. گرسنگی و تشنگی اونا رو بی‌منطق کرده بود. بوی تعفن این ارواح بدجوری اذیتم میکرد. همچنین صداها و ناله‌های دلخراشی که دائما از دهانهاشون خارج میشد. وقتی ناله‌هاشون به شدت اوج گرفت، صدای روحانی به من گفت اینا مسلمانای شکم پرستیان، مسلمون بودن که در زمان حیات خودشون به گرسنه‌ها و درمانده‌ها توجهی نمی‌کردن. علاوه بر شکم پرستی و بی‌تفاوتی نسبت به فقرا، هرگز روزه نمی‌گرفتن، بدون عذر واقعی روزه نمی‌گرفتن. حتی روزه‌دارا رو مسخره می‌کردن. حتی اینا امکانات نداشتن مثل الانیا استوری برن سر سفره ناهار ماه رمضون تو لایو بذار و اینا امکانات نداشتن بدبختا. حتی روزه‌دارا رو مسخره می‌کردن. اونا تا پایان دوره برزخ شدیداً احساس تشنگی و گرسنگی خواهند کرد. حسین گفت یکی از نتایجی که گرفتم اینه که جهنم از همین زمین شروع میشه. در واقع زمین ابتدای جهنمه. نکته خوبی که قبلا ما اینو توضیح دادیم. از مهندس پرسیدم چه احساسی نسبت به ارواح گرسنه و تشنه داشتید؟ نفرت؟ گفت ترحم. به خودم میگفتم کاش در برابر بیچاره‌ها سنگدل نبودن، کاش روزه گرفته بودن. 30 روز روزه در برابر گرسنگی و تشنگی دائمی اصلا سخت و طاقت فرسا نیست.